ترامپ تو پیام نوروزی سال 98ش به مردم ایران میگه بلند شید قیام کنید، حکومت شما همه پولای شما رو خرج کرده. بعد میگه چقدر تا الان خرج کرده؟ میگه 16 میلیارد دلار. سپاه پاسداران از سال 2012 16 میلیارد دلار از ثروت ایران را صرف کمک به رژیم اسد و حمایت از تروریست‌ها در سوریه، عراق و یمن کرده است. این که معلومه دروغ میگه، ولی ما میگیم تو راست. ما 16 میلیارد دلار، آمریکا 7 تریلیون دلار. 16 میلیارد 7000 میلیارد. اصلا شما اینا رو چجوری میتونید نسبت بگیرید؟ ما این بودجه رو که از اقتصاد بر نداشته بودیم، بودجه نظامی مونه. ما بودجه نظامیمون جز بودجه نظامی پایینه. ما بودجه نظامی بین 8 تا 12 میلیارد دلاره. آمریکا 800 میلیارد دلاره. روسیه، چین، اینا دیگه رسیده بین 300 تا 500 میلیارد دلار. همین عربستان، همین ژاپن، همین آلمان که میگن اینا ارتش ندارن و فلان ندارن، همشون بالای 50 میلیارد دلاره.